خدا حافظ موسیقی. کسی که امروز به قرآن گوش فرا می دهد و قرآن وارد قلبش می شود، به خدا قسم که از ترانه بدش می آید. محبت ترانه و موسیقی و محبت قرآن در یک قلب با یک دیگر جمع نمی شوند. به خصوص که امروزه اغلب ترانه ها مبتذل است. اغلب ترانه ها امروزه تنها ترانه نیست، بلکه به نمایش گذاشتن بدن است. ترانه امروزه فسق و فجور است. حرفها و کلماتی که در ترانه ها خوانده می شود فحش و ناسزاگویی و دشنام است و اگر تو خواننده و حال او را ببینی چگونه به او گوش می کنی؟ بعضی از دخترانمان بیچاره ها عکس فلان خواننده و فلان خواننده همراهشان است. نمیدانند. به خدا قسم اگر میدانستند که این خواننده ها چه حال و وضعیتی دارند. یکی از این خواننده های زن که در کشورهای اسلامی طرفدار دارد و دختران و پسران جوان دوستش دارند، در یک مصاحبه از او درباره سگ‌هایش می‌پرسند. 2 سگ دارد. پرسیدند که چه اسمی را برای سگ‌هایت انتخاب کرده ای؟ گفت یکی احمد و دومی محمد. خداوند او را زشت و روسیاه کند. آیا به خود جرأت می دهیم که بعد از این به ترانه‌هایش گوش دهیم؟ خیلی از زنان و مردان خواننده به من گفتند شیخ، حال ما خیلی بدتر از آن چیزی است که تصور می‌کنی. نمی‌نشینم مگر بر سفره‌های شراب. قسم می‌خورد که در مقابل همسرش اصلاً هیچ غیرتی نشان نمی‌دهد. اینها خواننده‌های زن و مردند. به خدا قسم شایسته این نیستند که حتی اسمشان را حفظ کنیم. شایسته این نیستند که حتی اسمشان را در مجالس بیاوریم. امروزه مصیبت این است کسی که نوارهای آنان را می‌خرد، عکس‌های آنان را می‌گذارد و روز قیامت هر کسی با آن کسی که دوستش داشته محشور می‌گردد. قاریان قرآن را دوست داری؟ با آنان حشر خواهی شد. شیخ شریم را دوست داری؟ الرحمن الرحیم. شیخ سدیس را دوست داری؟ حذیفی را دوست داری؟ از قرائت عباسی لذت میبری؟ والقرآن المجید. و به تلاوت عجمی گوش میدهی و سایر قاریان. اینها کسانی هستند که دوستشان داری. انشاءالله در بهشت با آنان خواهی بود و با آنان حشر خواهی شد. هر کسی گروهی را دوست داشته باشد با آنان حشر خواهد شد. محبت قرآن اگر به قلب کسی وارد شد هر چیزی غیر از خود را دور می کند. به قرآن خود را وابسته کن. به خدا خودت نوارها را می شکنی و آن را در سطل زباله می اندازی. اما هر وقت که قرآن حقیقتاً به قلبت وارد شود، خداوند عزوجل می فرماید ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. کسانی هستند که خریدار سخنان له و پوچ و یاوه اند تا با چنین سخنانی بندگان خدا را جاهلانه از راه خدا منحرف و سرگشته سازند و آن را مسخره کنند. آنان عذاب خار و رسوا کننده‌ای دارند. و از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت است که فرمودند از امت من گروهی خواهند بود که زنا و ابریشم و شراب و آلات موسیقی را حلال می شمارند. و خلیفه یزید ابن عبدالملک می گوید ای بنی امیه، شما را بر حذر می دارم از ترانه و آواز، زیرا حیا را کم می کند و شهوت را زیاد می کند و شخصیت را از بین می برد. ابن قیم می فرماید ترانه قلب را فاسد می کند و هرگاه قلب فاسد گردید در نفاق حیران و مبهوت می گردد. هر کس از شنیدن ترانه ها لذت می برد
ممکن نیست شیرینی تلاوت کلام خدا را احساس کند. ابن قیم میگوید محبت قرآن و ترانه در یک قلب با یکدیگر جمع نمی‌شوند. آگاه باش که با یاد خدا دلها آرام می‌گیرد.